بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. درس امروز ما و شما درباره حکم نقص یا شکستن ایمان هست. در صورتی که یک شخص مبتلا به ناقضی از نواقض ایمان می شود، این شخص تکفیر میشه و این شخص از دایره ایمان خارج میشه و این مرتد گفته میشه. یعنی در صورتی کسی به یکی از نواقض ایمان مبتلا میشه، ما شما قبلا خوانیم که یکی نواقص بود که با صاد بود، یکی نواقض است. نواقض شکننده های ایمان که انسان از دایره ایمان خارج میکنه، این انسان مرتد میسازه. و علما در تعریف مرتد میگن فهو المکلف الذی یرجع عن الاسلام طوعا. میگه یک شخص مکلف است به ایمانا که ای اسلام داره، مؤمن است، مسلمان هست، کلمه خوانده، این مکلفیت داره که ایمان خدا و عقیده خدا حفظ بکنه و آنچه از احکام از بالای خود تطبیق بکنه. این حال مرتد میگه ای همین مکلف گفته میشه که یرجع عن الاسلام طوعا، که خودش به اختیار خود از اسلام خارج میشه. یعنی بالایش زور نیست، فشار نیست، کس بالای سرش تفنگچه رو نگذاشته که اگر کلمه کفر استعمال نکنی میکشمت، یا مثلا مثل عمار ابن یاسر نیست که مثلا در سرش شمشیر گرفته شده یا نیزه که اگر کلمه کفر نگویی تو را میکشم، بلکه یک کسی هست که مکلفیت داره لکن طوعا به اختیار خود از اسلام رجوع میکنه، اما به تصریح بالکفر یا مثلا صراحتا کفر خود بیان میکنه. مثلا یک شخص از خودش میگه که من کافر هستم، یا نمیگه کافر هستم بلکه مثلا میگه من باور ندارم به اسلام، یا مثلا قرآن قبول ندارم، یا اسلام قبول ندارم، یا اسلام توهین و تحقیر میکنم، یا ای که مثلا میگه من کمونیست هستم، من عقیده مارکسیستی دارم، من سیکولر هستم، من نظام سیکولری رو تطبیق میکنم. این حال تصریح به کفر میکنه یا به لفظی که تقاضای کفر میکنه یقتضیه، او فعل یتضمنه، یا مثلا به فعل. این حال همین شخص از همین عقیده کفری خود به دو شکل فهمیده میشه. یعنی ما وقت بالا یک کسی حکم مرتد میکنیم که یا با زبان ارتداد خود بیان میکنه و یا هم با فعل خود، فعلی که متضمن یک عمل کفری هست. اما ما از قلب کس خبر نداریم. اگر یک کسی به زبان خود نگویه و با فعل خود انجام نده، مثل منافقین که در قلب خود داشتن، این حال یک کس حکم کفرش کرده نمیتونه، منافق هست. وقتی که منافق خودش به زبان خود بگویه یا با فعل خود میشناسیش. در غیر از او بسیاری از منافقین بودن که منافق بودن لکن کافر بودن، لکن ما از قلبش نمیتونیم بالایش حکم بکنیم، از ظاهرش حکم میشه. پس از این خاطر علما در تعریف مرتد میگن که به لفظن یقتضیه او فعل یتضمنه. پس این با فعل. اما خود از این انسان که در عقیده داره، باز ما و شما در سابق خواندیم که این حال یک کسی بر دیگران نمیگه، لکن اما عقیده داشته باشه باید بفهمه که مثلا من کافر هستم اگرچه اون لفظ ذکر نکردم. در قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و اقوال سلف و سایر علمای اسلام و فقهای اسلام که است، دلایل به ارتداد و حکم به تکفیر از او بیان شده است. ما و شما این دلایل بخوانیم ببینیم که حال عصر فتنه ها هست و در عصر فتنه ها بسیاری اوقات از بسیاری از حقیقت های اسلامی بسیاری کسا
انکار میکنن و بسیاری جوانای ما را که اینا معلومات بیشتر ندارن اینا را در شبهه میپرتن. یک جوان بسیار مخلص است، دیندار است، یک خواهر یک برادر دیندار است، مخلص است، عقیده بسیار خوب داره، لکن بسیاری اوقات اینا را در شبهات میپرتن. منفعت خواندن در سای عقیده است که ما از شبهات ما شما را نجات میده. میفهمیم که اسلام چی هست، میفهمیم که کفر چی هست، میفهمیم که ارتداد چی هست و چه وقت انسان به این مبتلا میشه و میفهمیم که شبهات چی هست و بالاخره ما میتونیم که راه حق و مستقیمه با فهم دقیق اختیار بکنیم. اینال در قرآن عظیم الشان دلایل به اثبات ارتداد و تکفیر آمده هست و حکم به ارتداد و تکفیر از کسی که ایمانش نقض شده هست ذکر شده. ما و شما دلایل میگیریم. قسم اول آیاتی که ارتداد و کافر شدن مؤمن را با واقع شدن به نواقض ایمان ثابت میکنه. مثلا بعضی کسان میگن که در اسلام وقتی که مسلمان شدی و کلمه خواندی با سخ کافر نمیشی. یه پا تکفیریا میگن، این گپا را کشیدن. یه گپا مثلا خوارج میگن کسی که کلمه خواند ای از دایره ایمان خارج نمیشه. چرا؟ وقتی که کلمه خواندی مسلمان هستی، آمنت بالله را گفتی، بعد از تو چطور کافر شوی یا مرتد شوی؟ پس در جواب از اینا گفته میشه که این در قرآن عظیم الشان گفته شده است که کسانی که کلمه میخوانند مسلمان میشن، عقیده ادعای ایمان میکنن، لکن امکان داره که مرتد شوند. در آیت 217 سوره بقره الله سبحانه و تعالی میگه که و من یرتد منکم عن دینه، و من یرتد منکم، هر کسی که مرتد شود از شما، عن دینه، از دینش. چی شود مرتد شود؟ چی مانا مرتد شود؟ یعنی در ناقض از نواقض ایمان داخل شود که سبب ارتداد ازی میشه. و هر کسی از شما مسلمان ها به سبب ناقض از نواقض ایمان از دینش مرتد شود فیموت، بازی بموره، و هو کافر، در حالی که کافر هست، توبه نکرده، رجوع نکرده، دمو ارتداد و دمو شرک و دمو کفر خود اصرار داره. الله متعال میگه فاولئک حبطت اعمالهم. اول مشکل ارتداد چی هست؟ که تمام اعمال حسنه زی نابود میشه به دنیا و الاخره، هم در دنیا و هم در آخرت. برای اعمال زی باز ارزش داده نمیشه. در عقیده که ما میگیم بسیار مهم است، به خاطر ازی که اگر عقیده درست داشته باشی 2 رکعت نماز بخوانی، با عقیده بسیار در ترازوی میزان تو اجر داده میشن. اما اگر یک نفر کل عمر خود در عبادت تیر کنه و عقیدهش خراب باشه، در ناقضی از نواقض ایمان داخل شده باشه، پس حبطت اعمالهم فی الدنیا و الاخره، نابود میشه اعمالشان در دنیا و آخره. و اولئک اصحاب النار، نه اصحاب دوزخ می باشن و هم فیها خالدون. این اینجا گفته کلمه خالدون که اینا در آتش دوزخ برای همیشه می باشن. در آیت دیگه الله سبحانه و تعالی میگه یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه. متوجه باشین ای کسانی که شما ایمان دارین، هر کسی که از شما مؤمنان مرتد شود از دینش، پس مؤمن است که مرتد میشه، کافر خو کافر است دیگه، کافر خو کافر است. و در آیت شریف دیگی در آل عمران آیت 86 میگه که کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم. این حالی جواب است برای کسایی که میگه که وقتی یک کسی مسلمان شد، ایمان داشت، کلمه خواند، کافر نمیشه. این حال کسی که گپ میزنه قرآن تکذیب میکنه. ببین بعضی اوقات یک نفر با گفتن یک سخن کفری یا عقیده کردن به یک سخن کفری، به یک عقیده کفری، این خودش مرتد میشه. الله میگه که الله چه قسم هدایت کنه یک گروهی را که اینا کافر شدن بعد از ایمانشان. یعنی به این معنا که الله متعال برای ما میفهمانه که کسایی هستن که بعد از ایمانشان کافر میشن. اینا یک کسی میگه نه،
کسی که یک مرتبه ایمان آورد بازی کافر نمیشه. در ازی چی میگیم؟ شما آیت 86 سوره آل عمران انکار کردین. الله میگه میشه. کیف یهدی الله قوما کفروا، کافر شدن. چه وقت کافر شدن؟ بعد ایمانهم، بعد از ایمانشان. بسیار باید انسان در این راستا دقیق باشه، متوجه باشه که در این گپا مبتلا نشه. خب قسم دوم آیاتی هست که بالای مدعیان دروغین ایمان حکم میکنه. آیات قرآن است حکم میکنه بالای کی؟ بالای کسانی که اونا ادعای دروغی ایمان میکنن. چه قسم؟ مثلا هنگامی که قرآن عظیم الشان نازل شد، درست است؟ خوب دقیق باشین، لطفاً متوجه این نقاط باشین. هنگامی که قرآن عظیم الشان نازل گردید، بسیاری کسایی بودند که ادعای ایمان میکردند. در عصر رسول الله صلی الله علیه وسلم کسایی بودند که اینا میگفتند ما مؤمن هستیم، ولی به اساس مبتلا شدن آنان به نواقض ایمان، الله سبحانه و تعالی آنان را تکفیر نموده و حکم به کفر آنان نمود. یعنی کسایی بودند که ادعای ایمان میکردند، الله سبحانه و تعالی اونا را تکفیر کرد. اونا را گفت که شما کافر هستین و اونا را گفت که شما مؤمن نیستین. اینا یک کسی میگه من تکفیر نمیکنم، به چقدر خطرناک است. وقتی الله یک کس را کافر بگه، یک کس بگه من را کافر نمیگه. مثلا خب شما میگین مثال بتین. مثلا شما اگر سیرت بخوانین، قریشی ها چی میگفتن؟ قریشی ها کسایی بودن میگفتن که ما پیروای ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام هستیم. اونا میگفتن که ما که الله خالق ما هست. اینا میگفت ما باور داریم که الله خالق ماست و قرآن هم تایید میکنه که اینا یقیده رو داشتن، میگفتن که الله خالق ما هست. ولا ان سألتهم من خلق السماوات والارض لا یقولون الله. الله میگه اونا اینا میگفتن. لکن آیا تنها ای که مثلا انسان ادعا بکنه؟ نه، صحیح است. اونا ایمان داشتن که الله خلق کننده آسمان ها و زمین است، الله روزی دهنده هست، الله صفات الله را مثلا ذات الله را قبول داشتن، بسیاری از صفاتش و ربوبیتش قبول داشتن. ولی مشکلشان در چی بود؟ ادعای ایمان میکردن. سعی کنین مثلا الله سبحانه و تعالی میگه که الا لله الدین الخالص. خب اینا قریشی ها میگفتن که ما این بت‌ها را به خاطر چی عبادت میکنیم؟ به این خاطر نیست که ما بگوییم که بت‌ها خلق کننده آسمان ها و زمین است، یا به عقیده باشیم که عقیده داشته باشیم که مثلا این بت‌ها ربوبیت دارن. نه، ما اونا میگفتن که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. الله متعال عمیق قول مشرکین قریش بیان میکنه. الله متعال میگه که الا آگاه باشین لله الدین الخالص، برای الله دین خالص است. چی معنی؟ یعنی دین در زبان عربی به معنای قانون و حکم هم هست. مثلا در قرآن شریف میگه دین الملک در قصه یوسف علیه السلام، یعنی قانون پادشاه. الله متعال میگه که دین اطاعت از احکام و قوانین باید خاص برای کی باشه؟ برای الله باشه. اما اگر یک کسی در بعضی از احکام الهی را قبول میکنه و در بعضی از مسائل دیگه احکام الله را قبول نمیکنه، قوانین نفسی خوده یا قوانین قومی خوده یا قوانین سیاسی ساخت بشر را اطاعت میکنه، پس این مسلمان نیست. والذین اتخذوا من دونه اولیاء. الله متعال میگه یک نکته را متوجه باشین که دین خالص مخصوص الله هست. الله دین خالص خوش داره که 100% باید توحید ربوبیت، توحید الوهیت، توحید اسماء و صفات، توحید حکم، کل از این داشته باشیم و کلش به وحدانیت الله دین داشته باشیم.
الله متعال میگه اینا یک مشکل داشتن که دینشان خالصانه نبود. مثلا یک قسمت عبادت الله را میکردن، یک قسمت دیگه باز عبادت بت‌ها را میکردن. یک تعداد مردم عبادت الله را میکردن، یک تعداد عبادت قبرها را میکردن. الله میگه که دین برای الله خالص است و 100% به الله دین تبعه. والذین اتخذوا من دونه اولیاء، کسانی که به غیر از الله دوستان گرفتن، دوستایی گرفتن که اونا برای زنا قانون بسازه، برای زنا دین بسازه، برای زنا شریعت بسازه. اینا چی مشکل داشتن؟ اینا میگفت که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا، ما پیش از بت‌ها میریم به خاطر از اینکه بت‌ها ما را به الله نزدیک میکنن. ما به قصد تقرب به الله پیش بت‌ها میریم. ما کافر نیستیم. ما کافر نیستیم که، یعنی بسیاری کسا میگه من کافر نیستم که از الله انکار کرده باشم و یا مثل اتیستا رو بگویم که من مثلا من خدا را قبول ندارم، من دین قبول ندارم، یا طبیعت پرست باشم. نه خیر، اینا طبیعت پرست نبودن. اینا میگفتن که ما حتی پیش از بت‌ها که میریم، هدف ما از رفتن پیش بت‌ها، و قبر پرستا هم میگن که هدف ما از رفتن پیش قبرها این است که ما اونا را ربوبیت میتیم یا اونا را میگیم که اونا خلق کننده آسمان و زمین هستن. نه خیر میگه این کار ما نمیکردیم. الله متعال میگه که اینا همی استدلال میکردن و میگفتن که ما اینا را عبادت نمیکنیم مگر به خاطر چی؟ میخوایم که از طریق از اینا را سکرتر قرار بدیم، به خالق متعال رئیس دفتر قرار بدیم. مثل که پیش رئیس دفتر میری، تو پیش رئیس دفتر نمیری، عریضیت پیش میدی. اصلا عریضیت پیش وزیر هست، اصلا عریضیت خود پیش بزرگ است. در این صورت برشان الله متعال میگه که یا این تو میگفتن. باز الله متعال میگه ان الله یحکم بینهم فیما هم فیه یختلفون، الله حکم میکنه در بینشان در آنچه که اینا اختلاف میکنه. ان الله لا یهدی من هو کاذب کفار. این بر از اینا دو کلمه استعمال کرده که اینا بسیار دروغگوی هستن و ناسپاس هستن. خب حالا اصل بحث ما و شما سر چی هست؟ الله سبحانه و تعالی اونا را کاذب کفار گفت، یعنی دروغگوهای ناسپاس است. و در سوره کافرون به اینمی کسایی که میگفتن که الله خلق کننده هست و روزی دهنده هست و ربوبیت الله را قبول داریم و ما بت‌ها را به خاطر ازی که ما را به الله نزدیک بسازه اینا دوستای الله هستن، به این خاطر این کار میکنیم. الله متعال بر رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که اینا را تکفیر بکو و برشان بگو که شما کافر هستین. پس الله متعال برای قریشی ها گفت که قل یا ایها الکافرون، بگو ای کافران. خب امام مسلم رحمه الله روایت میکنه، میگه از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت است، میگه کان المشرکون یقولون لبیک. سکین مشرکین اینا چی میکردن؟ طواف میکردن در بیت الله شریف، خدمت بیت الله را میکردن و برای کسایی که در بیت الله حاجی ها میبودن برای اینا نان تقدیم کو، آب تقدیم کو، خدمات تقدیم بکو. اینا میگفتن ما سکین چقدر زحمت میکشیم برای حاجی ها خدمت میکنیم، کلیای کعبه پیش ما هست، وسایل کل چیز کعبه پیش ما هست، ما خو از ما که مؤمن خوب نیست. لکن عبدالله ابن عباس میگه اینا مشرک بودن. اینا میگه چی میگفتن؟ لبیک لا شریک لک، لبیک لا شریک لک. اینا وقتی که تلبیه میکردن باز چی میگفتن؟ لبیک لبیک لا شریک لک. باز میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم برشان میگه ویلکم قد، یعنی بس است از این که در پیش نرین. اینا مشرکین باز یک جمله شرکی خطرناک که در پشت سرش می آوردن، فیقولون باز میگفتن الا شریکا هو لک تملکه و ما ملک. باز برای الله میگفتن که ما با لبیک برش میگفتن شریک الله را میگفتن شریک نداریم، در خلقت آسمان ها و زمین و در مالکیت شریک نداری، لکن یک شریک داری که او را مالکش هستی، تو را مالکش هستی و او مالک نیست. یعنی شریک در چی هست؟ در عبادت. یقولون هذا و هم یطوفون بالبیت. اینا میگه این گپا میگفتن در حالی که اینا طواف و بیت الله میکردن. چرا طواف و بیت الله میکردن؟
به خاطر ازی که اینا میگفتن که ما به کعبه ایمان داریم، به رب الکعبه ایمان داریم، به رب هذا البیت ایمان داریم، ولی پیش بتها ما میریم فقط که بتها مثل یک وسیله است که ما را به الله نزدیک میکنه. الله اونا را کافر گفت شما کافر هستین. خب یهود و نصارا چی ادعا میکردن؟ یهود و نصارا هم در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم وجود داشتن. اینا ادعا میکردن که آنها نه تنها مؤمنان حقیقی هستند بلکه فرزندان و دوستان الله هستند. گفتن ما با تورات ایمان داریم، ما با موسی علیه السلام و پیغمبرای ایمان داریم، ما کتاب آسمانی داریم، ما وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله و احباؤه. ببینین میگه الله متعال میگه که یهود و نصارا گفتن که ما فرزندان الله هستیم و احبای الله هستیم، دوستای الله هستیم. و در آیت دیگه قرآن میگه که ولما جاءهم کتاب من عند الله، میگه وقتی که بر از اینا کتابی از جانب الله آمد، مصدق لما معهم، که این کتاب تصدیق کننده بود با آنچه که در نزد از اینا بود. این تصدیق میکرد، یعنی قرآن تصدیق کننده کتاب های تورات و انجیل در اعتقادات توحیدی که داشت. یعنی در تورات و انجیل وقتی که موسی و عیسی علیه السلام کتاب های آورده بودن، اصل از کتاب های توحیدی بود. اینا تحریفات کرده بودن، لکن بعضی از مسائلی که در کتاب ها باقی مانده بود، میگه وقتی که کتاب آمد پیش از اینا، و کانوا من قبل یستفتحون علی الذین کفروا، اینا چی عادت داشتن؟ قبل از اینا چی میکردن؟ طلب کامیابی و پیروزی میکردن بر کافران. وقتی که کافران یهود و نصارا جنجال میکردن، باز میگفتن انشاءالله آخری پیغمبر میه و با غزوات خود شکست میده کافرها را، باز ما شما کافرها را بسیار ذلیل میسازیم و شما ذلیل میشین. به این اندازه از همین خاطر مردم یثرب، شما میفهمین چرا مردم یثرب مسلمان شدن؟ مردم مکه مخالفت کردن به خاطر ازی که مردم یثرب به اساس تبلیغات علمای اهل کتاب که بر از اینا نزدیک بود، اونا هر وقت برشان میگفتن که آخری پیغمبرامه و باید از این اطاعت شود و شما مردم جاهل هستین و ما اهل کتاب هستیم و ما حق میفهمیم، شما باید چی کنین؟ به این پیغمبر ایمان برین. و از این خاطر حتی در وقت جنجال و تراک میشد دیگه، باز میگفتن که یا الله پیغمبر آخری رو نازل بگو که ما سر از یا غلبه حاصل کنیم. لکن الله متعال میگه فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به، میگه وقتی که پیغمبر آمد او را شناختن، کافر شدن به او. فلعنت الله علی الکافرین. الله چی گفت بر از اینا؟ تکفیرشان کرد یا نکرد؟ گفت لعنت الله از بالای ازی کافرایی که ایمان دروغی را ادعا میکنن. پس اهل کتاب الله متعال یهود و نصارا را تکفیر کرد و گفت که اینها به خاطر اینمی که پیغمبر آخری را قبول نکردن و کتاب آسمانی را قبول نکردن، به این خاطر الله متعال گفت که اینا در نواقض ایمان داخل شدن. ببینید یک گپ بسیار، قصه بسیار جالب است. شیخ الاسلام ابن تیمیه ذکر میکنه، میگه هنگامی که سوره فاتحه نازل شد، بسیار جالب است، این بسیار دقیق است در فهم بسیاری از مسائل. سعی کنین. بعضی ها میگن که والا در وقت پیغمبر صلی الله علیه و سلم الله کسی را تکفیر نکرده و مشخص کسی را کافر نگفته هست، در حالی که در قرآن عظیم شان هم معین اشخاص تکفیر کرده و هم حتی اشخاص گروه های مکمل اینا را تکفیر کرده. ببینید همین قصه بسیار قصه جالب است در این راستا، این باید هر کس بفهمه. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله میگه که در کتابش یک کتاب داره، شیخ الاسلام ابن تیمیه یک کتاب داره به نام الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح. میگه جواب صحیح برای کسی که دین عیسی مسیح علیه السلام تبدیل کرده. چی میگه؟ میگه فصل رد دعوى النصارى
انهم هم الذین انعم الله علیهم. ببینین شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که آیت قرآن نازل شد، که سوره فاتحه نازل شد که اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، میگه در اینمی وقتی که این نازل شد انهم، میگه دعوا کردن نصرانی ها، چی گفتن؟ نصرانی ها ادعا کردن که انهم هم الذین انعم الله علیهم. اینا نصرانی ها در وقت چی میکردن؟ ادعا میکردن که همی که در قرآن گفته شده که انعم الله علیهم ما هستیم، ما نصرانی ها هستیم. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در کتاب خود این فصل میره و میگه که ما رد میکنه. چی رو رد میکنه؟ عقیده کسایی را که اینا میگن که کسایی که اینا عقیده دارن که عیسی علیه السلام منعم علیهم اینا هستن. شیخ الاسلام میگه که فصل رد دعوی النصارى، رد دعوای نصرانی ها در چی؟ انهم هم الذین انعم الله علیهم، که اینا میگفتن ما خونه تنها مسلمان هستیم، مؤمن هستیم، بلکه ما کسایی هستیم که در قرآن وقتی که گفته شده که شما از کسایی متابعت بکنین که انعم الله علیهم هست، همین ما هستیم. ثم قالوا، میگه سکو شیخ الاسلام میگه آنها گفتن فالمنعم علیهم نحن النصارى، گفت منعم علیهم ما نصرانی ها هستیم. خب شما نصرانی ها هستین. خب والمغضوب علیهم، میگه خیلی مغضوب علیهم کی است؟ نصرانی ها میگفتن فالمغضوب علیهم فلا یشک انهم هم الیهود. اونا میگفتن که در این شک نیست که مغضوب علیهم یهودیا هستن. خب الذين غضب الله عليهم في كتب التوراة والانبیاء و هذا الكتاب، این کسایی است که الله سر از اونا چی کرده؟ غضب شده در تورات و در کتاب انبیا و در این کتاب. خب دالیم که است میگفتن و دالیم فهم عباد الاصنام، میگفتن دالیم که است اینا خود چی هستن؟ اینا میگفتن بت پرستا هستن. الذين ضلوا عن الله، که اینا از الله گمراه شدن. ببینید نصرانی ها در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم خود دیندار مؤمن حقیقی و از احبای الله، حتی ما فرزندای الله هستیم و دوستای الله هستیم، و خود حساب میکردن در جمله چی حساب میکردن؟ در جمله میگفت اصلا منعم علیهم ما هستیم. ای مسلمان ها، شما اگر میخواین دعا بکنین در نمازهایتان، شما در معنای چی است که شما دعا بکنین که مثل ما شوین، مثل یهود و مثل مشرکین و مثل کسایی که مثلا گمراه هستن نباشین. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در جوابش چی میگه؟ میگه والجواب الم یعرف العام والخاص علما ضروریا لا تمكن المنازعة فيه من دين محمد صلى الله عليه وسلم ودين أمته الذي تلقوه عنه من تكفير النصارى وتجهيلهم وتضليلهم واستحلال جهادهم وسبي حريمهم وأخذ أموالهم ما يناقض كل المناقضة أن يكون محمد وأمته في كل صلاة يقولون اللهم اهدنا صراط النصارى. شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه که شما سعی کنین. شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه که والجواب جوابی هست علم یعرف العام والخاص، میگه آیا عام و خاص، میگه ایره نفهمیدن به علم ضروری که در اونجا هیچ قابل منازعه نیست که دین محمد صلی الله علیه و سلم و دین امتش که ایره یاد گرفتن از جانب الله من تکفیر نصارا، که دین محمد صلی الله علیه و سلم و دین امتش است که نصارا را تکفیر میکنه. یعنی وقتی که قرآن عظیم الشان نازل شد نصرانی ها را تکفیر کرد،
و تجهیلهم. ببینن شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه که الله و رسولش و قرآن و مسلمان ها کیره؟ نصرانی هایی که ادعا میکردن که ما منعم علیهم هستیم، اینا رو تکفیر کرد، تکفیرشان کرد. و تجهیلهم، و گفت که اینا جاهل هستن. و تضلیلهم، و گفتن اینمی ها هستن، ضالین هستن، نصرانی ها هستن. و استحلال جهادهم، جهاد کردن به امرای زنا حلال ساخت. و سبی حریمهم، که حریم از اینا زنها و دخترایشان سبیه شوند، کنیز گرفته شوند. و اخذ اموالهم، و مالهایشان گرفته شود. وقتی که در جهاد امرای زنا جهاد میشه، امرایشان جهاد شود و مالشان غنیمت گرفته میشه. ما يناقض كل المناقضة ان يكون محمد و امته في كل صلاه يقول. میگه این بسیار در تناقض است که محمد صلی الله علیه و سلم و اصحابش بخیزن باز در نماز خود بگن که اللهم اهدنا صراط النصارى، باز مردم بگن که ما را هدایت که به چی؟ به راه نصرانی ها. خب اول شما دقیق شوین. نصرانی ها چرا این گپ میزدن؟ به خاطر که میگفتن ما مؤمن هستیم، ما کتاب آسمانی داریم، ما مؤمن هستیم و ما برای حق هستیم. و شما مسلمان ها که قرآن سرتان نازل شده و برتان میگه که اهدنا صراط المستقیم، ببین معنایش است که اللهم اهدنا صراط النصارى. شیخ الاسلام برش گفت که نه خیر، الله شما را تکفیر کرده، رسول شما را تکفیر کرده، اصحاب شما را تکفیر کرده، اسلام شما را تکفیر کرده، امت رسول الله صلی الله علیه و سلم شما را تکفیر میکنه و به این خاطر که شما جهاد میشه شما کافر هستید. ولو كانوا، شیخ الاسلام سکر چی میگه؟ میگه ولو كانوا يسألون الله هدایت طریق النصارى. میگه اگر مسلمان ها هدایت راه نصرانی ها را میخواستن لدخلوا فی دین النصارى، از در دین نصرانی ها داخل میشدن. ولم یکفروهم، اینا را تکفیر نمیکردن. و یقاتلوهم، و با امرایشان جنگ نمیکردن. و یذو علیهم الجزیه، بالایشان جزیه داخل نمیکردن. التي یؤدونها عن ید و هم صاغرون، که اینا با دست خود جزیه را میتن و بسیار ذلیل هستن. ولم یشهدوا بانهم من اهل النار، باز برشان اهل نار هم نمیگفتن. شما متوجه هستین سخنای شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله را؟ میگه سعی کنین بسیار دقیق. میگه اگر همین ادعای نصرانیات درست نبود به ایمان میشد، خیلی مردم دیگه از الله میخواستن که ما نصرانی شویم، باز اینا را تکفیر نمیکردند. به ایمانا شیخ الاسلام برای ما و شما میگه که الله سبحانه و تعالی و رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه اینا نصرانی ها را تکفیر کردن. خوب دقیق شوین اقوال دوستان. ولم یکفروهم، کفر یکفر تکفیرا. کسی که زبان عربی را میفهمه، کسی که صرف و نحو را میفهمه که اینجا ولم یکفروهم چی معنی؟ میگه اگر اینا میفهمیدن که نصرانی ها هدایت شده هستن و منعم علیهم هستن، پس اینا اونا را تکفیر نمیکردن. خب اینا کسایی که میگه فلانی تکفیری هست، تو یهود کافر گفتی تکفیری هستی، تو نصرانی را کافر گفتی تکفیری هستی، تو مثلا مرتد که در نواقض داخل است او را کافر گفتی، تو تکفیری هستی، تو خوارج هستی. ببینین دشنامشان به کجا میرسه، ببینین دشنامشان به کجا میرسه. حالا برای مردم، یعنی به یک قسم برای مردم گفتن که یعنی تکفیر کردن یک جرم است، تکفیر کردن یک کار زشت است، این مسلمان نمیکنه، به غیر از یک گروه افراطی میکنه که اینها تکفیری هستن. در حالی که شیخ الاسلام میگه که نه خیر، الله و رسولش و مؤمنا اینا را تکفیر کردن. در اول متنش هم تکفیر آمده هست. سیکنین و الضالین علم یعرف العام و الخاص علما ضروریا. خب خاص علما ضروريا لا تمكن المنازعة فيه من دين محمد صلى الله عليه وسلم والدين أمته الذي تلقوه عنه من تکفیر النصارى. بخوان نمی کتاب شیخ الاسلام ابن تیمیه را، من تکفیر النصارى چی معنی؟ از یعنی تکفیر کردن نصرانی ها.
کسی که در دین محمد صلی الله علیه و سلم است، دین محمد صلی الله علیه و سلم، نصرانی ها رو تکفیر میکنه. امت رسول الله صلی الله علیه و سلم، صحابه، تابعین، تبع تابعین، نصرانی ها رو تکفیر میکردن. پس اونا تکفیری هستن. احتیاط کنین از الفاظ منافقا که بعضی اوقات بعضی کسا را در کفر داخل میکنه. و باز اینجا شیخ الاسلام ابن تیمیه میگه که ولو كانوا يسألون الله هداية طريق الناس لدخلوا دين النصارى ولم يكفروهم. چی معنی ولم يكفروهم؟ بفرمایین آقایی که مثلا کسی که میگه که معالم هستم و دانشمند هستم و علمیت دارم و فلانی دارم، ولم یکفروهم، بر ما تشریح بکو و بگو که امی کفر یکفر مصدرش چی هست؟ مصدرش هست تکفیر. یعنی شیخ الاسلام میگه که مسلمان ها قرآن، سنت، الله، رسولش و مسلمان ها نصرانی ها را تکفیر کردن و امرایشان جنگیدن. و قد تقدم غیر مرت، از کجایی میگم چندین مرتبه بر ما و شما میگه این آیت تیر شده که الله متعال میگه لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه. لقد بر تأکید هست، لام تأکید است، قد هم حرف تأکید هست که ترجمه میکنیم که یقینا مؤکدا هیچ شک نیست که کافر شدن کسایی که گفتن که الله سیومین سه معبودها هست. نصرانی ها خدا پیروی عیسی علیه السلام و پیروی انجیل میگرفتن، لکن با عقیده سه خدایی باور داشتن و الله اینا را تکفیر کرد. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. باز تکفیرشان میکنند دیگه. کسی که عقیده تثلیث داشته باشد، سه خدایی، کافر است. مثل که امروز بعضی کسا میگه که والا ما سویدن رفتم و آیسلند رفتم و نیوزلند رفتم و فرانسه رفتم و با همراه بعضی کسا شیشتم و اونا مرا قناعت دادن که یکی فادر گاد است، یکی سن گاد هست، یکی هولی سپیریت است، یکی خدای پدر است، خدای پسر است و روح القدس است و ما به اینا ایمان پیدا کردم. الله متعال اینا را تکفیر کرده که اگر کسی ایگه به میخیزه در تلویزیون، حتی میبینین یک تلویزیون از به نام صدای افغان، اگر کسی اینی کسایی که میگن به نام صدای چی میگن، صدای افغانیان مسیحی میگن یا صدای افغانهای چطورکایی نصرانی میگن یا کریستیان میگن، اینا کسی که خودشان در تلویزیون میخیزن و میگن که ما قبول کردم سه خدایی را و قبول کردم که عیسی پسر خدا هست. برای از اونایی که میگن که ما سه خدایی را قبول کردیم، برشان میگیم که شما با آیت نظر به آیت 73 سوره مائده کافر هستین. و کسایی که میگه که عیسی خدا هست یا فرزند خدا هست، برای از اینا میگیم که شما با آیت بر اساس آیت 17 مائده شما کافر هستین، چون الله متعال میگه لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم. و اگر کسی باز اینه مردما را کافر نمیگه، یا کسی دیگه میگه نه من اینا را کافر نمیگم، برای از میگیم خودت به خاطر ازی کافر شدی که این دو آیت چی کردی؟ تکذیب کردی، قبول نداری. اگر توی دو آیت قبول میداشتی میگفتی که اینا کافر هستن. وقتی که خودش ادعا میکنه که من کافر هستم، خلاص کافر است دیگه. ما خود نمیتونیم کسی که ادعای کفر میکنه و او را کافر نگوییم. پس چرا نصرانی ها میگفتن ما منعم علیهم هستیم؟ ادعا میکردن که ما بسیار چی هستیم؟ دیندار هستیم. ما بسیار دیندار هستیم. خب پس قرآن عظیم شان چی کرد؟ قرآن عظیم شان قریشی هایی که ادعای ایمان میکردن تکفیر کرد. رسول الله هم گفت که بگویشان کافر هستیم. این حال کسی که تکفیر نمیکنه، قل یا ایها الکافرون، سوره قل یا الکافرون بگویم من قبول ندارم، خلاص. و کسی که بگویم من سوره قل یا الکافرون قبول ندارم، کافر میشه. کافر میشه.
قرآن یهود با ادعای ایمانداریشون تکفیر کرد، گفت دروغ میگن، شما در نواقض ایمان داخل هستین. نصرانی ها را گفت در نواقض ایمان داخل هستین، ایمان شما شکسته. روزی که شما گفتین که سه خدا هست، روزی که شما گفتین که عیسی پسر خدا هست، ایمان تا نقض شد، کافر شدین. قریشی ها را گفت به خاطر ازی که بین خود و بین الله واسطه قرار دادین، بت‌ها را شما کافر شدین. خب کسای دیگه هم بودن آیا در اون وقتی قرآن اونا را تکفیر کرده باشه؟ بله میمک. ببینین منافقا چی میکردن؟ منافقا کسایی بودن کلمه میخواندن، شهادت میدادن. بله کلمه میخواندن. بله از کجا میگه؟ این بر آیات قرآن است. الله متعال میگه که و من الناس من یقول آمنا بالله و بالیوم الاخر و ما هم بمؤمنین. الله میگه بعضی کسا هستن که میگن که ما ایمان داریم، به الله میگه ایمان داریم و به روز آخرت ایمان داریم. الله میگه و ما هم بمؤمنین. منافقا هستن، فریب کاری میکنن. در آیت دیگه قرآن الله متعال میگه که اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. سوره منافقین آیت اول. الله متعال میگه که اذا جاءك المنافقون، ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، وقتی که بر تو منافقین آمدن، قالوا گفتن نشهد انک لرسول الله، گفتن ما شهادت میدیم انک یقینا که تو که هستی لرسول الله، رسول الله هستی. الله متعال گفت والله یعلم انک لرسوله، الله میدانه که تو رسولش هستی. والله یشهد، و الله شهادت میده که ان المنافقین لکاذبون، منافقین دروغگوی هستن. پس منافقین کلمه میخواندن، منافقین میگفتن که ما شهادت میدیم که محمد رسول الله هست. الله میگه که دروغ میگن، اینا کافر هستن. علما میگن والادله کثیره جدا فی القرآن و السنه، میگه دلایل بسیار زیاد از در قرآن و سنت که علی ان المنافق کافر، منافق کافر است، مع انه یأتی بالشعائر او الشرایع الظاهره، با وجود از که این شعائر و احکام شریعت ظاهری رو اینا انجام میدن. و مع ذلك، خب صحیح دقیق شوین، و مع ذلك فهو کافر لنفاقه، ای کافر است به خاطر منافقتش. خب پس الله متعال سه فرقه را گروهی تکفیر کرد. کدام ها را؟ قریشی هایی که ادعای ایمان میکردن، نصرانی هایی که ادعای ایمان میکردن و یهودی هایی که ادعای ایمان میکردن. قسم سوم آیاتی که حکم به ارتداد و تکفیر اشخاص معین نموده هست. تکفیر معین، بس کسا هم روزه هستن مثلا میگه که والا ما تکفیر معین نمیکنیم و ما حق نداریم تکفیر معین بکنیم و اصلا وظیفه ما نیست که تکفیر معین بکنیم. خب وقتی که شما عالم هستین، مفتی هستین، متخصص هستین، آیا وظیفه تان نیست که برای مردم بگویید که اینی کافر است، برای ازی کافر؟ حالا بسیاری کسا ما خودم به چشم خود دیدیم با اساس فتوای ازینمی علما، بسیاری کسا دختر خود برای کافر دادن، دختر خود برای کمونیستی که اعلان میکرد که من کمونیست هستم، من اعلان میکرد که من مارکسیست هستم، من به مارکس خوش دارم، به اندیشه مارکس باور دارم، من کمونیست هستم، من الله را قبول ندارم، من دین الله را قبول ندارم. کمونیست ها در افغانستان قرآن شریف لغت میکردن، لکن مفتی های درباری و ملاهای دموکرات، ملاهایی که خودشان مرتد شده بودن، برای ازی مردم میگفتن که پروانه داره، اینا نیستن کافر. مردم عوام بیچاره و حتی خود از اینا دخترای خود و خواهرای خود برای کمونیست به نکاح دادن. آیا نکاح مسلمان با کمونیست میشه؟
آیا دختر ازی و خواهر ازی 20 سال 30 سال کتی کمونیست وقتی که او کمونیست توبه نکرده باشه، نکاحش نشده باشه، زنا نکرده؟ لعنت الله علی الکاذبین، لعنت الله از سر کاذبین که ما تکفیر نمیکنیم، وظیفه ما تکفیر نیست. یک کسی که در نواقض ایمان داخل بود برای مقتدی بفهمان و برش بگو که او کسی که در ناقص از نواقض ایمان داخل هست بر از او دختر داده نمیتونی. الله میگه برای مشرکین دخترتان نتین، خواهرتان نتین. این خب بسیار خطرناک است. و بعضی هم میگن که در وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم مشخصا کسی تکفیر نشده، اما آیات قرآن هست که حکم به ارتداد و تکفیر اشخاص معین کرده. یعنی تکفیر هنگامی که قرآن عظیم شان نازل گردید اشخاصی بودند که خود را مؤمن میدانستند، ولی به اساس موجودیت نواقض ایمان در وجود آنان الله سبحانه و تعالی حکم به کفر آنان نمود. مثلا آیا عبدالله ابن ابی ابن سلول ادعای ایمان نمی کرد؟ کلمه نخوانده بود، در مسجد نمی آمد، در عبادات اشتراک نمی کرد؟ الله متعال میگه ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا. الله متعال میگه که یکی از این منافقا وقت که میموره جنازه از اینا را نکو، ولا تقم علی قبره، سر قبر از این شخص هم استاد نشو، یعنی در جنازش اشتراک نکو، جنازش نخوان، سر قبرشان استاد نشو. چرا؟ انهم کفروا بالله و رسوله، اینا کافر شدن به الله و رسولش. معین است، مشخص است، معلوم دار است یا نیست؟ از کجا بفهمیم؟ الله در سوره توبه آیت 84 الله متعال میگه و هم فاسقون. قال باز تفسیری آیت قرآن بین بزرگترین، قویترین، معروفترین، مشهورترین، مقبولترین تفسیر قرآن باز میکنیم. امام طبری رحمه الله در شأن نزولش میگه که ای در مورد ابی ابن سلول ای آیت نازل شده. میگه که عن ابن عمر، از عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میگه روایت است، قال جاء، میگه آمد، ابن عبدالله ابن ابی ابن سلول، میگه پسر عبدالله ابن ابی ابن سلول، بچه ازی، میگه آمد الی رسول الله، به پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم، حین مات ابوه، وقتی که همی ابی ابن سلول منافق، رئیس منافقا، میگه مرد. فقال، میگه این پسرش گفت که به رسول الله صلی الله علیه و سلم اعطینی قمیصک، ای رسول الله صلی الله علیه و سلم امی پیران تا بر ما بتی. بچهش مسلمان هست، پدرش مسلمان ظاهری منافق است. این بچهش به رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که بتی پیراهنت ای رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی اکفنه فیه، تا که من پدر من در لباس تو تکفین کنم که به حساب با پیراهن تو از عذاب خلاص شود. و صلی علیه، و بر رسول الله صلی الله رسول الله سر پدر من نماز جنازه را بخوان و استغفر له، بر رسول طلب مغفرت بکن. فاعطاه قمیصه، رسول الله صلی الله علیه و سلم برش پیرانش داد. هنوز آیت نازل نشده. سعی کنید. ابن جریر طبری میگه که این حادثه شد بعد از این آیت نازل شد. این شان نزولش است. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم مهربان است، پیراهن خدا برازی داد. و قال، و گفت که و اذا فرغتم فاذنونی، وقتی که شما فارغ شدین از تکفین و از شستن و گپایش، مرا باز خبر بکنید. فلما اراد ان یصلی علیه، میگه وقتی که اراده کرد، عبدالله ابن عمر میگه وقتی که اراده کرد رسول الله صلی الله علیه و سلم که بالای امی شخص جنازه بخوانه، جذبه عمر رضی الله عنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم اقسم محکم گرفت و قال، گفت ای رسول الله صلی الله علیه و سلم الیس قد نهاک الله، آیا گفت الله تعالی منع نکرده که ان تصلی علی المنافقین، که بالای منافقین نماز نخوانی؟ فقال بل خیرنی، بلکه مرا الله اختیار داده. و قال استغفر لهم، و قال استغفر لهم او لا تستغفر لهم، میگه الله برای من گفت که اگه مغفرت برشان بخوای یا نخوای. پس اینجا مال رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که برای من اینجا اختیار داده شده که مغفرت بخوایم یا نخوایم. قال فصلى علیه، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم بالای ابی ابن سلول رئیس منافقین نماز خوان. قال فانزل الله تبارک و تعالی، این حال میگه آیت قرآن نازل شد، حکم قاطع شد. آیت الله سبحانه و تعالی
آیت قرآن نازل کرد که ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا ولا تقم علی قبره. سر از اینا نماز جنازه از اینا را نخوان و سر قبر از اینا استاد نشو. میگه فترک الصلاة علیهم، بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم سر کسایی که میفهمید که منافق هستن نماز جنازه شان نمیخوان. خب آل ابی ابن عبدالله ابن ابی ابن سلول پرسان بکنین در زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم تکفیر شد یا تکفیر نشد؟ صحابه ایره کافر میگفتن یا نمیگفتن؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ایره کافر میدانست یا نمیدانست؟ اگر صحابه ایره کافر میدانستن تکفیری بودن؟ العیاذ بالله، العیاذ بالله. چقدر سخت است، چقدر سخت است که یک نفر بخیزه الله که یک کس را کافر بگوید، رسولش را کافر بگوید و صحابه او را کافر بگوید و باز بخیزه بگوید که نه، در وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ کس را قرآن تکفیر نکرده و یا رسول الله صلی الله علیه و سلم تکفیر نکرده. به این معنی که یعنی قرآن تکفیر نکرده، رسول الله صلی الله علیه و خود تکفیر کرده کسی را. خب دیگه هم دلیل داریم که قرآن تکفیر کرده. بله، از کسی که مشخصا قرآن در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم او را تکفیر کرده. کی هست؟ این آیت قرآن بخونیم. در این آیت قرآن الله متعال میگه ولا ان سألتهم ليقولن انما كنا نخوض و نلعب. اگر از اینا پرسان بکنی که شما میگین که ما مسلمان هستیم، ما کلمه میخوانیم، ولکن مسخرگی وقتی که میکنن سر پیغمبر، سر صحابه، سر شعائر دین توهین میکنن، تحقیر میکنن، مسخرگی میکنن، فکایی میگن، میگه از پیش از اونا وقت پرسان میکنی لا یقولون انما كنا نخوض و نلعب، ما خو همین قسم مستی میکردیم، مذاق میکردیم، ساتیری میکردیم، فکایی میگفتیم. قل برشان بگو ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. آیا شما با الله و آیات الله و رسول الله شما استهزا میکنین؟ لا تعتذروا، شما عذرخواهی نکنین. قد کفرتم، یقینا که شما کافر شدین، بعد ایمانکم، بعد از ایمانتان. ببینین این میگه که شما بعد از اینکه ادعای ایمان کردین شما کافر شدین. تفسیرش ما میبینیم که در تفسیر علما چی میگن. امام طبری در شأن نزول این آیت شریف میگه که زید بن اسلم گفت یکی از منافقین، یکی از منافقین، چند نفر؟ یکی معین؟ بله معین، بله معین. معلوم دار بود؟ بله معلوم دار بود. صحابه کلشان او را شناختن؟ بله. یک شخص میگه یکی از منافقین در غزوه تبوک به عوف رضی الله عنه گفت چی شده این قاریان ما را که بسیار شکم دوست، دروغگو و ترسوها در جنگ هستند؟ میگه منظورش کی بود؟ میگه منظورش رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحابش بودن. وقتی که اونا از غزوه آمدن و این شخص هم کدشان در می غزوه رفتن، وقتی اینجا استراحت میکنن رسول الله صلی قرآن تلاوت میکنن و صحابه هم قرآن تلاوت میکنن. اینا را قاریا میگن. میگه کسایی که قرائت میکنن قرآن را سر از اینا چی میگه؟ سه استهزا میکنن. شکم دوست به کی میگه؟ به رسول الله صلی الله علیه و صحابه. دروغگو برای کی میگه؟ به رسول الله صلی الله علیه و صحابه. و ترسوها میگن. این سه توهین و تحقیر میکنن. اینجا میگه وقتی که گفتن اینال عوف برش گفت، عوف برای شخص چی گفت؟ ببینین عوف برای شخص چی گفت؟ گفت دروغ گفتی و تو منافق هستی. با شنیدن همین سخنش عوف رضی الله عنه این تکفیر کرد نکرد، گفت که تو منافق هستی که گپ میزنی. من این مطلب را به رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میکنم؟ من ایره به رسول الله صلی الله علیه و سلم خواهم گفت. عوف راوی میگه عوف رضی الله عنه به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت تا او را خبر دهد. دید که قرآن کریم نسبت به وی سبقت نموده. زید رضی الله عنه میگه که عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما برای من گفت من به او نظر میکردم که بر ریسمان شتر رسول الله صلی الله علیه و سلم خود را آویزان نمود و در حالی که سنگها به پاهایش میلولید میگفت که
انما كنا نخوض و نلعب. شخص معین است؟ بله. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم است؟ بله. ادعای ایمان میکرد؟ بله. آمد رشخندی کرد، رسول الله صلی الله علیه و سلم برش وحی آمد و ایر خبر داد. جبریل امین علیه السلام این آیت نازل کرد، ایشان نزولش است. و این شخص چی میگفت؟ انما كنا نخوض و نلعب. من نمیخواستم که کافر شوم، نمیخواستم، من خود مؤمن هستم، من خود مسلمان هستم، من خود کلمه میخوانم، فقط من به ساتیری امی جمله را گفتم. و چی میگه؟ میگه و رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی وی مینگریست و میگفت، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به طرف از این نظر میکرد و میگفت ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون. آیا به الله و به رسولش و به آیات الله شما استهزا میکنین؟ شما به الله و آیاتش و رسولش استهزا میکنین؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. عذرخواهی نکنین، شما کافر شدین بعد از ایمانتان. ان نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. شان نزول از آیت امام جبری چی ابن جریر طبری چی میگه؟ ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. سبحان الله. پس شخص معین در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم توسط آیات قرآن تکفیر شد. بخش دوم به اساس چی؟ به اساس مرتکب شدن به نقص از نواقض ایمان. از قلب از کی خبر بود؟ هیچ کس. صحابه علم غیب داشتن؟ نخیر. رسول الله صلی الله علیه و سلم علم غیب داشت؟ نخیر. این شخص آمده بود منافق در بین مسلمان ها خود داخل کرده بود؟ بله. کفرش چه وقت معلوم شد بر کل صحابه؟ چه وقت صحابی فهمید که منافق است؟ وقتی که به زبان خود چی کرد؟ ناقضی از نواقض ایمان بیان کرد. چی هست ناقضی از نواقض ایمان؟ توهین و استهزاء به کی؟ به رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه و شعائر اسلام. خب آیا در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بله در بخش دوم دلایل سنت نبوی به تکفیر و حکم ارتداد به کسی که ایمانش نقض شده است.